میدونی یکی از بزرگترین دروغ‌های جنسی چیه؟ این که زنها میل جنسی ندارن. اما حقیقت اینه که هیچ زن سردی وجود نداره، فقط کسی بلد نبوده که روشنش کنه. سلام به ماما پلاس، خیلی خوش اومدید. من سمیرام، ماما و سکس تراپیست. امروز میخوام برم سراغ یک موضوع داغ. اول این که زنهایی که میل جنسی بالایی دارن دقیقاً چه ویژگی هایی دارن و دوم و البته مهمتر از اون این که چطوری میتونیم یه زن سرد رو به یه زن پرشور و خواهان و داغ تبدیل کنیم. پس لطفاً ماما پلاس رو سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن و تا آخر ویدیو همراه هم باش. خب بریم سراغ این که زنهایی که میل جنسی بالایی دارن چه ویژگی هایی دارن. برخلاف چیزی که خیلی ها فکر میکنن، زنهایی که میل جنسی بالایی دارن لزوماً پرزرق و برق و پر سر و صدا نیستن. اونا همیشه رابطه نمیخوان، اما این زنها تخیل جنسی قوی دارن. اونها دائما توی ذهنشون سناریوهای جنسی میسازن و البته ممکنه فانتزیهای دقیقی هم داشته باشن. به تنوع و تجربه های جدید علاقه‌مندن و از یک نواختی رابطه سریع خسته میشن. دنبال هیجانن، گاهی با یک مکان جدید، پوزیشن و حتی یه نگاه متفاوت. تحریک این زنها معمولاً با جزئیاتی مثل بوی خاص، صدای خاص و حتی لمس خاص و از ذهن شروع میشه و به ندرت میشه که خاموشش کرد. این زنها از صحبت کردن در مورد رابطه جنسی ابایی ندارن. نه اغراق‌آمیز و مبتذل، بلکه با اعتماد به نفس و گاهی با شوخ طبع. همچنین زنهایی که میل جنسی بالایی دارن از برقراری تماس چشمی نمیترسن، نگاه میکنن و روی نگاهشون هم میمونن. صدای این زنها معمولاً آروم و عمیقه، نه اینکه لزوماً این صدا رو بسازن. به خاطر میل فعال درونیشون، صدای زنونه اونها معمولاً به صورت ناخودآگاه آرومتر، عمیقتر و شهوانیتر. البته یه نکته مهم رو میخوام بهتون بگم، این که داشتن میل جنسی بالا یه ویژگی سالمه و زنهایی که میل جنسی بالایی دارن ذهنشون، جسمشون و حسشون با هم دیگه هماهنگه و این زنها با بدن خودشون تو صلحن. حالا سوال اینه که اون زنایی که ساکتن چی؟ اونایی که همیشه نمیگن، سردن، متفاوتن، آیا واقعا هیچ میلی درونشون نیست یا یه چیزی باعث شده که خاموش بشن؟ توی این بخش میخوام راجع به واقعیت‌های زنان سرد صحبت کنم. وقتی یه زن علاقه نشون نمیده، همیشه این سوال پیش میاد: آیا اون واقعا هیچ میلی نداره؟ بیاید تا با چند تا حقیقت روبرو بشین. یکی از موانع ابراز میل جنسی در زنها تربیت و شرم جنسی. خیلی از زنها از کودکی یاد گرفتن که داشتن میل جنسی یه چیز زشت و صحبت درباره لذت گناه‌آلوده. خب نتیجه چی میشه؟ این که اگر بدنشون هم چیزی بخواد، ذهنشون سریع اون رو خاموش میکنه. یکی دیگه از این موانع تجربه های تلخ و آزار جنسیه. گاهی سردی و بیمیل جلوه دادن یه دفاع طبیعیه. زنی که قبلا درد کشیده هنوز بهت اعتماد نداره. همچنین زنهایی که تو رابطه‌ای بی احساس، مکانیکی و قضاوتگر گیر کردن سرد میشن. پس اگه همیشه عجله داری، اگه فکر میکنی که معاشقه فقط یه مقدمه است و اگه با زبون یا نگاهت اون رو تخیرش میکنی، اون زن کم کم سرد میشه، بیمیل میشه، چون میدونه که قرار نیست شنیده بشه. و البته خیلی از زنها هنوز بدن خودشون رو نمیشناسن، نمیدونن چی براشون لذت بخشه یا چطور میتونن بهش برسن. در نتیجه میگن هیچ تمایلی ندارم، در حالی که راه رسیدن به اون رو بلد نیستن. همچنین بدن زن توی امنیت شکوفا میشه. اگر احساس کنه دیده نمیشه، قضاوت میشه و قرار فقط وسیله لذت تو باشه، سرد و بیمیل میشه، چون این خطر داره براش تا لذت.
توی بخش بعد بهت میگم که چطور یه زن سرد دوباره تبدیل بشه به همونی که انتظارشو داری. پس لطفاً تا یادت نرفته این ویدیو رو لایک کن و بمون. خیلی از ما وقتی که با یه زن سرد مواجه میشیم اولین فکری که توی ذهنمون میاد اینه که این زن هیچ میلی نداره. اما روانشناسی جنسی به ما میگه میل جنسی زن مثل یه گل حساسه، نه خاموش میشه نه ناپدید، فقط به یه محیط مناسب احتیاج داره تا دوباره شکوفا بشه. بنابراین 5 ستون احیای میل جنسی زنها رو براتون توضیح میدم. اول، احساس امنیت روانی و عاطفیه. برای بسیاری از زنها میل جنسی مستقیما به احساس امنیت گره خورده. وقتی زنی احساس کنه شنیده میشه، قضاوت نمیشه و عجله‌ای برای نتیجه گیری وجود نداره، بدنش کم کم شروع میکنه به پاسخ دادن. این یعنی گفتگو، لمس بدون انتظار و احترام بی قید و شرط به مرزهای اون زن. دوم، معاشقه بدون هدف جنسی فوریه. ببینید وقتی تماس بدنی مقدمه رابطه جنسی تلقی نشه، بدن زن حس آرامش و اختیار پیدا میکنه و این حس پیش نیاز میل جنسی اصلیه. سوم، آموزش خودشناسی جنسیه. ببینید بسیاری از زنها با بدن خودشون غریبن، نه اینکه نتونن، فقط به خاطر اینکه از بچگی به طور سیستماتیک شرم‌آموزی کردن. پس اگه بتونی به عنوان همسر به جای قضاوت کردن کمکش کنی تا بتونه بدن خودش رو کشف کنه، نه تنها گرم میشه بلکه فعال هم میشه. ستون چهارم، تحریک ذهنی پیش از تحریک جنسیه. مطالعات نشون دادن که ذهن زن کانون اصلی تحریکشه. کلمات لطیف، نگاه‌های کنایه‌دار، طنزهای هوشمندانه و حتی سکوت معنادار میتونن مسیر فیزیولوژیک این میل رو فعال کنن، چیزی که رواندرمانی بهش پیشنوازی روانی میگه. و پنجم این که تغییر روانی جنسی یک زن یه پروژه کوتاه مدت نیست. باید پیوسته باشین، نه عجول. علاقه‌مند باشین، نه مأمور. اون وقته که اون بدنی که تا دیروز بیمیل و بی‌پاسخ بود به یه دنیا از شور و زندگی تبدیل میشه. و نکته کلیدی این که میل جنسی زنها نه تنها پاسخ به محرکاست بلکه آینه ای از باورها، روابط و خاطراته. و اگه تو به عنوان شریک جنسی و عاطفی صرفاً محرک فیزیکی باشی، ممکنه اون زن هیچ وقت روشن نشه. اما اگه بتونی تو روان اون زن جرقه بزنی، حتی لمس نکرده هم جواب میگیری. توی بخش بعدی میخوام برم سراغ یک واقعیت کمتر گفته شده، این که همه زنهایی که پرشور و پرمیل به نظر میرسن واقعا اینطور نیستن. چطوری تشخیص بدیم؟ یه زن پرمیل واقعی کیه؟ باید بگم که زن پرمیل واقعی بدنش رو میشناسه، مرزهاش رو میدونه و از لذت نمیترسه. احساس شرم ابزار کنترلش نیست بلکه یه تجربه‌ایه که آگاهانه ازش عبور کرده. و برخلاف کسایی که با هر محرک بیرونی نیاز به دیده شدن دارن، زن پرمیل واقعی نیازمند این تحریکات لحظه‌ای نیست. میلش از بیرون میاد، نه صرفاً برای گرفتن تایید بیرونی. این چنین زنی از بیان خواسته هاش نمیترسه، بلده بگه نه با احترام و بلده بگه بله با قدرت. این شجاعت تو بیان خواسته ها از بالاترین سطوح بلوغ جنسیه، نه بر اساس بازی قدرت یا بی‌توجهی طرف مقابلش. و جالبه بدونید وقتی یه زن بیش از حد اغراق‌آمیز رفتار میکنه، میل جنسی رو تبدیل به ابزار معامله یا جلب توجه میکنه یا ازش برای کنترل روانی طرف مقابل استفاده میکنه. اون موقع دیگه با یه نیاز اصیل طرف نیستیم، با یه نسخه بیرونی از نیاز درونی کنترل نشده طرفی. در کلام آخر، میل جنسی زن یه پدیده است، نه نمایش. و اگه بتونی به زن زندگیت فضا بدی تا بتونه خودش رو کشف کنه، نه تنها با یه زن پرمیل روبرو میشی بلکه با زنی که با تمام وجود لذت رو باهات شریک شده طرف میشی. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. لطفاً اگر از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید، برای دوستاتون هم بفرستید.
ماما پلاس رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله هم بزنید و تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.